مسافری دلگیر است از این شب‌های بی خانه، از این راه دور و دراز، از دل پر از بهانه. مسافری دلگیر است، دلش هوای خانه دارد، میان شهر بیگانه دلش یک آشنا دارد. به هر سو که نگاه کند غریبی را میبیند، ولی در گوشه قلبش هنوز یک خاطره دارد. شب که می آید آرام، دلم پر می شود از غم، یاد مادر، یاد خانه میگیرد باز تمامم. نه این شهر جای من شد، نه دل از خانه دل کند. من اینجا زندگی کردم ولی آنجا بود دنیایم. مسافری دلگیر است، دلش پیش وطن مانده، تمام خاطراتش را درون سینه‌اش رانده. اگرچه دور از آن خانه برای زندگی رفته، ولی دل هیچ وقت از کوچه هایش دل نکنده. مسافری دلگیر است، شبها خوابش نمی آید، صدای خانه در گوشش هنوز آرام میخواند. به امید روز برگشتن نشسته چشم بر راه، که شاید یک سحر روزی دوباره خانه را بینم. در این شهر پر از مردم هنوز احساس تنهایی است، هزاران چهره دور و بر، ولی یک آشنایی نیست. کسی از درد این دل، کسی از حال من نپرسید. مسافر بودن آسان نیست اگر دل جای دیگر است. چمدانم گوشهای مانده، پر از عکس و خاطره، پر از بوی همان خانه، پر از حرفای ناگفته. هر شب با خود میگویم فقط یک روز دیگر، ولی این روزهای دوری شده یک عمر بی پایان. مسافری دلگیر است، دلش پیش وطن مانده، تمام خاطراتش را درون سینه‌اش رانده. اگرچه دور از آن خانه برای زندگی رفته، ولی دل هیچ وقت از کوچه هایش دل نکنده. شاید روزی برگردم به همان کوچه های قدیمی، به همان خانه کوچک، به همان آغوش صمیمی. شاید یک روز این فاصله دیگر بین ما نباشد، شاید دل خسته من دوباره آرام بگیرد. مسافری دلگیر است، ولی امید دارد هنوز که بعد از این شب تاریک بیاید صبح نوروز. تمام این غریبی ها، تمام این شب تنهایی، یک روز تمام میگردد اگر باشد خدا همراه. مسافری دلگیر است، ولی تسلیم دنیا نیست، دلش هر جا که باشد وطن از قلب او جدا نیست. مسافری دلگیر است، چشمش به راه برگشتن است،
فقط یک آرزوست، یک روز دوباره به خانه برگردم.